فلسطین پاکستان مرگ بر ملیشه‌های فلسطین پاکستان مرگ بر ملیشه‌های فلسطین پاکستان لرابر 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 مرگ به بجوا مرگ به قریشی مرگ به حمدی سفیر مرگ. خوشبینی از ایجاد سفارت اسرائیل تا بسته کردن سفارت پاکستان در کابل. ده‌ها معترض در کابل کنار هم آمدند و شعارهایی را بر ضد نظام پاکستان سر دادند. معترضان میگویند که اگر افغانستان اجازه ایجاد سفارت اسرائیل در کابل را بدهد از سوی شهروندان پذیرفته می شود، اما به هر نوع ممکن باید سفارت پاکستان در کابل بسته شود. معترضان در واکنش به ربوده شدن سلسله علی خیل دختر سفیر افغانستان در پاکستان کنار هم آمدند و تاکید می‌ورزند که پاکستان عامل تمامی بدبختی های مردم افغانستان است. این معترضان تاکید می‌ورزند که شهروندان افغانستان هیچ نیازی به سفارت پاکستان ندارند و باید حکومت به زودترین فرصت سفارت پاکستان را در افغانستان بیرون کند و سفیر افغانستان از اسلام آباد به کابل فراخواسته شود. ده‌ها معترض مشمول فعالان سیاسی و مدنی امروز در کابل کنار هم آمدند تا فریاد بلند کنند و خواستار بسته شدن سفارت پاکستان در افغانستان گردند. این معترضان هنگامی خشمگین شدند که دیروز دختر سفیر افغانستان در اسلام آباد از چنگ آدمربایان آزاد گردید. معترضان مدعی هستند که پس از ربوده شدن سلسله علی خیل دختر نجیب الله علی خیل دختر سفیر افغانستان در اسلام آباد او پس از 5 ساعت دوباره آزاد گردید و سپس نامه‌ای از سوی آدمربایان به سفیر افغانستان فرستاده شده است که اگر اعتراضها در برابر پاکستان بیشتر گردد بار دیگر نوبت سفیر افغانستان خواهد بود. محمود مرهون تنظیم کننده این گردهمایی میگوید که باید که طالبان موقفشان را در قبال طالبان واضح سازند، زیرا این کشور هنگامی که امریکا و افغانستان آمد سفیر طالبان در اسلام آباد را با دستان بسته به امریکا تسلیم کرد. د دولت د مخالفو ډلو بالخصوص د طالبانو دریځ باید د پاکستان په اړه ملت او د افغانستان ولس ته واضح کړل سي. له طالبانو څخه مو په ډیره جدي توګه هیله ده چې خپل دریځ څرګند کړي چې د پاکستان په اړه د دوی دریځ او نظر څه دی. د دوی دې هیر نه وي چې د دوی سفیر په ډیره بده توګه په لباس کښلي حالات د پاکستان لخوا د پنجاب لخوا امریکا ته لاس تړلی وسپارل شو. د افغانستان له امنیتي او نظامي ارګانونو څخه مو جدي غوښتنه ده چې په افغانستان کې د پاکستان د سیاسي نمایندګیو هر ډول فعالیتونه تر څار لاندې راولي او د ملي منافعو سره مخالف حرکتونو مخه یې ونیسي او هم په پاکستان کې بالمثل حرکتونه ترسره کړي. موافق یاست؟ مرگ به پنجاب، مرگ به پنجاب، مرگ به پنجاب، لروبر لروبر. هر هغه افغان سیاستوال یا عام کس چې له پاکستان سره د ګټو شراکت لري موږ یې د ملي خاین په توګه پیژنو. حالا فعالان سیاسی در برابر سفارت پاکستان تجمع کردند و با خشمگینی تمام تاکید می‌ورزند که باید سفارت پاکستان بسته شود. زلمه افغانیار پوپل معاون شورای اجتماعی و فرهنگی هرات باستان در کابل میگوید مردم افغانستان آماده هستند تا سفارت اسرائیل در افغانستان ایجاد شود، اما سفارت پاکستان در کابل باید به زودترین فرصت بسته شود. یک مقوله در افغانستان رایج است، میگه از مسلمان بیرحم کافر رحمدار کده خوب هست. ما طرفدار این هستیم که به جای سفارت پاکستان سفارت اسرائیل در افغانستان باشه، اما سفارت پاکستان باید بسته شود، چرا که 40 سال در جنگ افغانستان پاکستانی ها دخیل هستند. امروز هم اگر روزانه 500-400 نفر خاصتا نیروهای امن دفاعی قهرمان خود ما دست میدیم، ماهانه 15,000 نفر میشه و این اگر ضرب سال کنین چند صد هزار میشه و تمامش از همون طرح پلان شبکه استخباراتی ملعون آیسای پاکستان هست. به نحو افغانستان در جنگ همراه پاکستان و همراه انگلستان هست. فهیم کودامنی فعال مدنی در کابل میگوید که ربوده شدن دختر سفیر افغانستان در پاکستان نشان میدهد که مأموریت دیپلمات‌های افغانستان مقیم پاکستان مسئولیت ندارند و نیاز است تا سفیر افغانستان از پاکستان به کابل فراخوانده شود. امروز فعالین مدنی کابل جمع شدند به خاطر عمل کرده که اخیراً
پاکستانی ها با دختر سفیر افغانستان در اسلام آباد داشتند. دختر سفیر افغانستان را اختطاف کرده بودند، شکنجه کرده بودند. شما آمدیم بر علاوه که این کار پاکستانی ها را محکوم کردیم، از پاکستان خواستیم که دست از مداخله در تمام امور کشور ما بردارند. با تازگی ها شما حتما در جریان هستین که هزارها طالب و ملیشه پاکستانی ها در ولسوالی های مختلف افغانستان در کنار طالبان دست به جنایت زدن. با نیروهای نظامی ما، با مردم ما در جنگ هستند و همچنان در این گرد همایی امروز از حکومت افغانستان خواستیم که هم جاسوسایی را که به نفع پاکستانی ها کار میکنه شناسایی کرده و به زندان بندازند. معترضان خواستهای زیادی از حکومت افغانستان و جامعه جهانی دارند. در قطعنامه 10 ماده‌ای که از سوی معترضان به خوانش گرفته شد، یکی از خواستهای کلیدی بسته شدن سفارت پاکستان در کابل، مشخص شدن موقف طالبان در برابر پاکستان، بلند کردن دایه لراور یو افغان، قطع روابط دیپلماتیک با اسلام آباد و اخراج سفیر پاکستان از کابل مورد درشت این اعتراضات گفته شد. به این امید نباشیم که ما دیگر راه فراری داریم. افغانستان باید یک جنگ را راه بندازد که تمام جنگ ها را دیگر خاموش کند. ما در آخرین جنگ ضرورت داریم که جنگ 40 ساله ما را ختم کند. این جنگ در افغانستان تا هنوز نشده. این جنگ بین افغانستان و پاکستان خواهد بود. این جنگ را باید به راه بندازیم. آخرین جنگی که تمام جنگ ها را باید خاموش کند. مهمتر از همه معترضان خواهان تحریم کالاهای پاکستانی در کشور شدند. یکی از معترضان میگوید که استفاده از کالاهای تجارتی پاکستان در افغانستان سبب تقویت مالی حراس افکنان و اسلام آباد می شود و ارتش پاکستان به درآمد مالی بیشتر دست می یابد. معترضان میگویند هیچ افغان د پاکستانی تولیدات و نکاروي. مقاطعه اعلان و د اقتصادي تجارت بند نور در این اعتراضات از کشورهای منطقه به ویژه هندوستان و ترکیه خواسته شد تا در برابر اسلام آباد اقدام سریع اتخاذ کند. معترضان از تمامی شهروندان افغانستان می‌خواهند دست و آستین و به زودترین فرصت کنار هم ایستاده شود تا صف واحد در برابر سفارت پاکستان در کابل در دست گرفته شود. امروز اینجا جمع شدیم در روبروی سفارت پاکستان تا علیه این کشور تروریست پرور که همیشه در جنگ‌های افغانستان مداخلات سیاسی خود را داشته و همچنان مداخلات نظامی خود اینجا جمع شدیم تا که در مقابل از یک مشت محکمی باشیم تا بتانیم که به علیه از این کشوری که هر روز در جنگ‌های افغانستان دخیل هستند و نمیخواهند هیچگاه در افغانستان آرامش و امنیت فکری حاصل شود جمع شدیم. هدف ما این است تا که تمام سیاسیون افغانستان خصوصا رهبرای افغانستان این را بدانند که ما همیشه به خاطر مردم خود همیشه جانهای خود را حاضر هستیم که از دست بدیم. این اعتراضات در حال در برابر درب ورودی سفارت پاکستان در کابل شکل گرفته است که یک روز پیش وزیر خارجه افغانستان سفیر پاکستان در اسلام آباد را احضار کرد. بر بنیاد گزارش‌ها وزارت خارجه افغانستان از سفیر پاکستان خواسته بود تا با زودترین فرصت عاملان ربوده شدن دختر سفیر افغانستان در پاکستان را شناسایی و به حکومت افغانستان اطمینان دهند که این اقدام در کمترین زمان انجام شده است. روابط افغانستان و پاکستان در بدترین حالتش قرار گرفته است. چند پیش رئیس جمهور غنی در ترکمنستان و عمران خان نخست وزیر پاکستان گفته بود که دست کم 10,000 جنگجوی پاکستان در جغرافیای افغانستان در کنار طالبان می جنگند و پاکستان باید از این اقدام به زودترین فرصت دست بردار شود. امروز شمار زیادی از شهروندان افغانستان و فعالین مدنی در مقابل درب ورودی سفارت پاکستان راهپیمایی را راه اندازی کردند و از مقام‌های حکومت افغانستان می‌خواهند که روابطشان را با پاکستان قطع نمایند و از مردم می‌خواهند که دیگر محصولات پاکستانی را استفاده نکنند و می‌گویند که باید سفارت پاکستان در افغانستان بسته شود. عمران خراسانی، PMG، کابل.